سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. همونطور که میبینین توی این روز سرد اومدم روی تراس نشستم کنار آتیش، گفتم شما هم لذت ببرید. ویدیو امروز ویدیویی هست راجع به تفاوت فرهنگی بین ایران و آمریکا. میخوایم ببینیم ما ایرانی ها چقدر فرهنگمون با آمریکایی ها متفاوته. خب بیرونی مقدار خیلی سرد بود، تصمیم گرفتم بیام تو بقیه ویدیو رو از داخل خونه براتون توضیح بدم. خب برای اینکه فرهنگ آمریکایی رو با ایرانی مقایسه کنیم، اول از همه باید بهتون بگم که خب فرهنگ آمریکایی چه نوع فرهنگی هست. خب اول با فرهنگ آمریکایی شروع کنیم. فرهنگ آمریکایی خیلی متنوع و پویاست. چند گزینه ظریف رو مثال میزنم براتون. گزینه اول ساختار اجتماعیه. فرهنگ آمریکایی بیشتر فرهنگ فردگرایانه هست. یعنی چی؟ یعنی برای استقلال و دستاوردهای شخصشون خیلی ارزش قائلن، در حالی که فرهنگ ایرانی بیشتر به پیوند قوی خانوادگی و یا هویت جمعی تاکید میکنه. حالا سبک ارتباط آمریکایی و ایرانی ها چقدر با هم متفاوته؟ آمریکایی ها معمولا ارتباط مستقیم رو براش ارزش قائلن، یعنی در واقع خودشون رو آشکارا بیان میکنن، یعنی نظراتشون رو مستقیم میگن، در حالی که ایرانی ها معمولا ارتباطاتشون غیر مستقیمه. حتی به نشانه های غیر کلامی هم متکی میشیم ما. صدای غذا خوردن موچی هم میاد. اگه از لحاظ دین و مذهب بخوایم در نظر بگیریم، خب کشور آمریکا اکثریتشون فرهنگ مسیحیت دارن، ولی خب انواع و اقسام مذهب ها اینجا رایج هست. ولی خب توی کشور خودمون جمهوری اسلامی فرهنگ غالب اسلام هست. حالا نقشای جنسیتی توی آمریکا و ایران چطوره؟ جامعه آمریکا همونطور که خودتون هم میدونید گام‌های زیادی رو در برای برابری جنسیتی برداشته. یعنی در واقع فرهنگشون زن و مرد رو مساوی و برابر میدونه، در حالی که ایرانی نقش‌ها معمولاً یه مقدار سنتی‌تر هستن. البته تو ایران هم در حال تکامله، ولی خب هنوز هم مردگرایانه تر هست و معمولاً جنس مذکر برتری بیشتری داره. از لحاظ مهمان نوازی، کشور ما خب معروف به یک کشوری که آدم های مهمان نوازی داره. معمولاً آدم های گرم و سخاوتمندی هستیم. معمولاً هم سبک پذیرایمون غذا و چای تعارف کردن هست. اما این مهمون نوازی توی آمریکا میتونه خیلی متفاوت باشه. البته باز هم دوستانه و مؤدب هستن، اما مثل ما مقید و درگیر به پذیرایی کردن نیستن. شاید حتی خونه کسانی برید توی آمریکا که یه مقدار براتون عجیب باشه، شوک بشین که چرا از شما پذیرایی نمیشه، چرا چیزی براتون نمیارن که بخورین و تعارفی وجود نداره. از لحاظ غذا و آشپزی هم فرهنگ آمریکا خیلی متنوع هست. تأثیر گرفته از فرهنگ‌ها و غذاهای کشورهای مختلفه. مثلا غذاهای مکزیکی خیلی توی آمریکا معروف هست، غذاهای ایتالیایی و به همین شکل. در حالی که غذاهای کشور خودمون خب مسلماً می‌دونین که حالا غذای ایرانی هست، کباب هست و با طعم و ادویه‌های مختلف. غذای شما چیه موچی؟ از لحاظ تفاوت‌های منطقه‌ای اگه بخوایم حساب بکنیم، ایالات متحده آمریکا خیلی وسیعه. هر منطقه و ایالت آمریکا فرهنگ خودش رو داره، سنت و حتی لهجه‌های مخصوص به خودش رو داره. به طور مثال فرهنگ در جنوب آمریکا میتونه با فرهنگ مثلا غرب آمریکا و یا شرق آمریکا متفاوت باشه. از لحاظ تنوع فرهنگی هم که میدونید خب آمریکا به عنوان دیگه ذوب فرهنگی شناخته میشه. یعنی چی؟ یعنی غنی هست از فرهنگ ها و زبان های مختلف، قومیت های مختلف و همینطور سنت های متفاوتی که به چشم انداز فرهنگی آمریکا کمک میکنه. ولی حالا اگه بخوایم از آداب و رسوم ایرانی ها بگیم، فرهنگ ما سرشار از سنت های خودمونه، مثل مراسم نوروز، اون سال نو خودمون، شب یلدا که انقلاب زمستانی هست، گرد همایی های خانوادگی که داریم و همینطور غذاهای خاص و آیین های خاص خودمون رو داریم. از لحاظ اخلاق کاری چطور؟ اغلب آمریکایی‌ها اخلاق کاری خیلی قوی دارن.
برای بهرهوری و کارایی ارزش زیادی قائلن. یه مفهومی دارن به نام American Dream، یعنی همون رویای آمریکایی، که در واقع همین ایده رو متجسم میکنن باهاش که سخت کوشی میتونه باعث موفقیت و رشد رو به بالا باشه. آمریکایی‌ها یه فرهنگ مصرف کننده ای دارن، به مصرفگرایی خیلی معروفن. در واقع تمرکزشون بر روی ثروت مالی و مصرفگرایی هست. در واقع فرهنگ عامه‌شون همون خرید کردن و تبلیغات زیاد هست. فرهنگ آمریکایی خیلی فرهنگ فردگرایی هست. یعنی برای آزادی فردی، ابراز وجود و موفقیت شخصیشون اهمیت زیادی قائلن. یعنی استقلال و خودمختاری براشون خیلی مهمه. دقیقا برعکسش فرهنگ خودمونه که فرهنگ جمعگرایی هست. یعنی ما تو فرهنگ ایرانی به پیوندهای خانوادگی خیلی اهمیت میدیم. یعنی در واقع انسجام خانواده برامون مهمه. نقش اصلی رو تو جامعه خانواده ایفا میکنه و اکثر تصمیمات هم با توجه به رفاه خانواده در نظر گرفته میشه. فرهنگ آمریکایی تأثیر زیادی از فرهنگ پاپ گرفته. فرهنگ پاپ آمریکایی چیه؟ همون تلویزیونشون، موسیقی، مود، که در واقع تأثیر جهانی قابل توجهی هم داره. در واقع همون روندها، ترندها و سلیقه‌های مختلف جهان رو خیلی تحت تأثیر قرار داده. توی فرهنگ ما ادب و احترام جای خیلی مهم می‌داره. مخصوصا به بزرگا، افراد مرجع، هممون احترام می‌ذاریم. در واقع همه چی احوالپرسی‌ها رسمی میشه و این تفاوت اجتماعی رو توی آمریکا زیاد نمیبینین که حالا اگر شخصی از مراجع بالاتر باشه، تحصیلات بالاتری داشته باشه، رتبه اجتماعی بالاتری داشته باشه، معمولاً نمیاد از بالا به کسی نگاه کنه و یا حس برتری داشته باشه. اما توی ایران خب گاه‌گداری میبینیم که رتبه اجتماعی یا رتبه‌های مراجع بالاتر یا حتی کسی که از لحاظ مالی موقعیت بهتری داره از دید بالا به بعضی اشخاص نگاه میکنه و این باعث میشه که برابری اجتماعی از این جهت هم توی آمریکا بیشتر رعایت بشه تا ایران. حالا برعکس ما ایرانی‌ها که خیلی رسمی و بعضی مواقع خیلی تعارف میکنیم، آمریکایی‌ها فرهنگشون خیلی غیر رسمیه. ولی خب کشور خودمون فرهنگ شعر و ادبیات خیلی بالایی داره. شاعرهای معروف سعدی، حافظ، مولانا در سراسر جهان معروف هستند. هنر و معماری ایرانی هم خب مسلماً معروفه. استفاده از رنگ‌ها و ترکیب‌های پیچیده تو معماری ایرانی یا همون اسلامی خیلی در سطح جهان طرفدار داره. بناهای تاریخی مثل تخت جمشید، میدان نقش جهان اصفهان هم همین رو گواهی میده. خب اینم از ویدیو امروز. دوست دارم شما هم نظراتتون رو راجع به تفاوت فرهنگی ایران و آمریکا توی کامنت این ویدیو برام بذارین. ممنون که با هم همراه بودین.